سلام دوستان، سهیل هستم با یکی دیگه از برنامه‌های آموزشی چرم کاسپیا در خدمتتون هستیم. امروز هم طبق معمول همیشه یه برنامه آموزشی داریم و یه الگوی رایگان که توی دیسکریپشن گذاشتم، اونم الگوی این کیف زنونه خوشگله که با این الگویی که براتون گذاشتم میتونید به راحتی این کار رو برای خودتون درست بکنید. اگر ویدیوهای ما رو دوست دارین و این سبک محتوا رو میپسندین، کانال ما رو سابسکرایب کنین و اگر این ویدیو رو دوست دارین دکمه لایک رو بزنین. خب بریم با هم دیگه این کار درست کنیم. خب دوستان، این الگویی که براتون توی دیسکریپشن گذاشتم و موقع پرینت گرفتن حتما در نظر داشته باشید که پیج سایز رو باید روی اکچوال سایز بذارید و تو قسمت پیج ستاپ حتما A4 رو انتخاب کنید. بعد از اینکه پرینت گرفتید هر طرف این مربع رو با خطکش اندازه بگیرین. اگر دقیقاً 5 سانتی متر بود پس درست پرینت کردید. میریم اینا رو با هم دیگه بچسبونیم روی چرم و این کار رو درست کنیم.
آخر برنامه رو تماشا کردید. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و این کار رو برای خودتون درست بکنید. خوشحال میشم که کارهایی که درست میکنین عکساشو برام بفرستین و اینکه اگر سوالی دارین توی کامنت ها بپرسین، حتما جواب میدم. تا برنامه بعدی، بدرود.